اوکی. چیکار داری میکنی ایزد؟ یو گایز، خوش اومدید به این ویدیویی که دیگه ناامید شده بودم از این روزی که بخوام قراره این ویدیو رو بذارم. چرا؟ چون که اومدم بهتون بگم که بالاخره درآمد یوتیوب من درست شد. بعد از 1.5 سال درآمد یوتیوب من درست شد. واقعا باورم نمیشه. داستان چی بود و چجوری درست شد همه رو قراره توی این ویدیو توضیح بدم. خب همونجوری که میدونید من 1.5 سال پیش به کانادا مهاجرت کردم و دقیقاً 10 روز قبل از اینکه من به کانادا پرواز بکنم درآمد اون ماه من واریز شد و دیدم که 95% کم شده و واریز شده و اینجوری بودم که What the fuck؟ گفتم یوتیوب دیگه. یوتیوب همیشه سیستمش پر باگ و اشکال و این چیزاست. گذاشتم رفتم رسیدم کانادا، گفتم بعد من همین ماه اینجوری بوده و از این حرفا. دیدم ماه بعد دوباره خرابه. شروع کردم و بچهای کامیونیتی پرسیدن، نمیدونم کوروش شما اینجوری، این فرشاد فلان بیسار شما این شکلی درآمداتون این شکلی، اینا همه گفتن نه مشکل نره. بعد برای من اینجوری بود که یعنی چی؟ پس چرا درآمد من خراب شده؟ فکر کن درآمد مثلا اگه میگفت درآمد شما این ماه 30 میلیون تومنه، براتون 1.5 میلیون تومن واریز میکرد. واقعا یه مشکلی بود که من باورم نمیشه. اصلا روحیم ترکیده بود. خب بالاخره آدم همه ذوق و شوقش و همه چیزو از دست میده و فکر کن تازه الانم میخوام مهاجرت کنم کانادا، بگم وای الان میخوام برم بهتره کنم کلی ویدیو بگیرم و اینا، بعد زارت اونم با خرج و مخارج کانادا. خلاصه که من شانس آوردم سیوینگ داشتم از قبل. 1 ماه گذشت، 2 ماه گذشت، 3 ماه گذشت، من هی با ساپورت یوتیوب حرف می‌زدم. ساپورت یوتیوب هم که رباتن همیشه حرف می‌زدم میگفتن آره شما این ولی ترافیک دارید، یعنی ترافیک غیر معتبر دارید، رباتن، ویو فیک داری. من اینجوری بودم که یعنی چی؟ یعنی چی ویو فیک داری؟ بعد از 7 8 سال من مثلا 9 سال بخوام بیام ویو فیک بزنم؟ اسکولید. مثلا داشتم اینجا مثلا محترمانه بهشون گفتم نکنه یه وقت مثلا سیستمتون خرابه، برید چک بکنین از این حرفا و اینا. من گفت نه ما همه رو چک کردیم و شما ترافیکتون نامعتبر. خلاصه من بگم بالای 10-15 بار برای اینا مسیج گذاشتم، ایمیل زدم، چت کردم و اینا گفتن که آره شما مشکل داری و سیستم ترافیک شما رو نامعتبر تشخیص میده، اون مقداری که واریز میشه درآمد واقعی شماست. و من اینجوری بودم که اوکی ما یه مشکل خیلی خیلی بزرگ داریم. اینجوری که بوش میاد یوتیوب داره اذیت میکنه. شروع کردم فعالیت کردن. گفتم اوکی من 2 تا کانال دارم، یه کانالش اینجوریه. شروع کردم وقتی رسیدم کانادا استودیومو سریع ساختم، شروع کردم ویدیو گذاشتن تو کانال گیمینگ و بعد از 1 ماه بوم کانال گیمینگ هم خراب شد. و نمیدونم من داستان چی بود و رفتم دیگه شروع کردم سرچ کردن ببینم ردیت، نمیدونم توییتر، یوتیوب، گوگل. دیگه نمیدونستم چی کار کنم. یعنی دیگه داشتم دیوونه میشدم، میخواستم برم مثلا شکایت کنم از گوگل، اصلا گوگل بری شکایت کنی که چی. خلاصه اصلا اینا رو بیخیال. رفتم دیدم آها این مشکل، من گفتم نکنه این مربوط به یوتیوبرای ایرانیه و دیدم که نه یوتیوبرای خارجی هم این مشکل رو دارن، مشکل این ولی ترافیک رو دارن. اونجا بود که گفتم حداقل توی این موضوع ما تنها نیستیم. رفتم یه ذره خوندم، دیدم یکی گفته برای من 1 ماه اینجوری بود، یکی گفته برای من 2 ماه اینجوری بود، یکی گفته برای من 4 ماه اینجوری بود درست شد، یکی گفته برای من 1 هفته نمیدونم فقط خراب بوده. آقا گذشت این شد 1 سال، شد 1 سال و 1 ماه، شد 1 سال و 2 ماه و من دیگه تو اون نقطه باورم نمیشه. فکر کن چقدر عجیبه. ویدیوهایی که من گرفتم از ولاگ مهاجرت و ویدیوهای قبل 1 ماه قبلش هم همین شکلی بوده دیگه، خراب بود. اون ویدیوهایی که من گرفتم ولاگ مهاجرت به کانادا تا به ویدیوی رانندگی با تسلا درآمد من خراب بوده. 90% 95%ش رو خراب تشخیص میداده و پول منو نمیداده و من فقط به خاطر اینکه یوتیوب حالمو خوب میکنه. یعنی همیشه دوست دارم تو یوتیوب باشم، همیشه دوست دارم کانتنت بسازم، همیشه دوست دارم کارهای باحال بکنم و واقعا فقط به خاطر اینکه روحیه‌مو نبازم ویدیو ساختم. واقعا به خاطر طرفدارام که میگفتن آریا ویدیو بساز دلم برات تنگ شده ویدیو ساختم. خیلی هم از دستم ناراحت شدن که چرا مثل قدیم زیاد فعالیت نری، چرا دیر به دیر ویدیو میذاری. میدونی
این شرایط و اینا کلا خیلی اذیتم کرده بود و من حتی یه ویدیو هم ساختم راجع به این ولی ترافیک، توضیح دادم داستانش چیه. دیگه به این فکر رسیده بودم که خب شاید منم باید یا برم توی کامیونیتی خارجی، گفتم شاید 1% هنوز به خاطر زبان فارسی و ایرانی بودنمونه، ولی خب اگه اینجوریه چرا بقیه بچه‌ها اینجوری نیستن، یا اینکه کلا از یوتیوب مثلا دیگه بالاخره دیگه مثلا من 28 سالمه میدونی، پس فردا میخوام خانواده تشکیل بدم، زندگی کنم، چیکار باید بکنم من؟ بعد مگه میتونم ول کنم؟ این همه من تلاش کردم، این همه خاطره، این همه کامیونیتی ساختم، این همه خاک این موضوع رو میگه خاکشو خوردم، حق من نیست که بخوام برم مثلا به خاطر این مشکل ناعادلانه. هی این حرفا میاد تو فکرم، میگفتم اوکی من میخوام برم، یا اینکه دیگه خیلی کم فعالیت بکنم و گفتم یا برم کامیونیتی خارجی. بعد دوباره به این فکر میکردم، گفتم نه بابا، مثلا این همه ویدیو ساختیم، این همه خوش گذشته، این همه حال کردیم دوره هم، 2 تا کانال بالای 100,000 تا دارم، کانال آلموست 600 خورده هزار تا، چند وقت دیگه میشیم 1 میلیونی، اینا رو یعنی ول کنم؟ نه بابا مگه میشه؟ باید درست بشه، بالاخره درست بشه. برای اینکه روحیه‌مو نبازم، من خیلی آدم ماشین بازیم، یه ماشین تو هدفم گذاشتم، گفتم ببین بالاخره باید با انرژی خوب برم جلو و انقدر تلاش بکنم. بهترین حالت اینه که بعداً میگم تلاشمو کردم درست نشد، نه اینکه بگم تلاشمو نکردم و درست نشد. میدونی چی میگم؟ تلاش خودم کردم و همین موضوع خیلی به روحیه‌ام تاثیرگذار بود. ولی داستان اینه که مثلا ویدیوهای خفن میذاشتم، مثلا ویدیوهای کات باتن، همون اسپید دیتینگه، خب اون پروداکشن سنگینی داره واقعا. من همه کاراشو خودم پیگیری کردم، ساختن اون میز، نورش، میزش، استودیوش، اجارش. اینجا واقعا تو کانادا خیلی سخته، یعنی من فقط برای مثلا 3-4 ساعت 5 ساعت فکر کنم با کارمون طول کشید رکورد کردن تو استودیو، نزدیک $1,500 من فقط پول اجاره اونجا رو دادم. و فکر کن دوباره مثلا خرج خود ویدیو، چه میدونم ادیتش، اون چیزایی که باید تو ویدیو تهیه بشه، کلا خرج ساختن ویدیو دیگه، میدونی وسایل ها همه چی. و بعد مثلا چه میدونم یه در مثلا برای ویدیویی که 1 میلیون ویو خورده یا درآمدش بود مثلا برای ویدیویی که مثلا 15,000 تا ویو خورد، مثلا چه میدونم یا مثلا درآمدش میشد $70 مثلا. میدونی چی میگم؟ اینو که میدیدم دیگه واقعا تو ذوقم میخورد، یعنی میگفتم این همه وقتمو دارم میذارم اینجوریه، چرا این شکلیه؟ خلاصه با همه موضوع من ناامید نشدم، کارم هم ول نکردم، ویدیو گذاشتم. دمتون گرم، مرسی که این مدت پشت من بودید، حمایتم کردید. وقتی که کانالتون این ولی ترافیک داشته باشه، یوتیوب شروع میکنه جلوی ریکامند کردن ویدیوهاتون رو میگیره، شما نتونید با ترافیک این ولیدی که دارید مثلا پیشرفت بکنید و اینا. و خب اینا همه باعث شد توی کوالیتی کانال من خیلی تاثیر بذاره دیگه، ویدیوها ساجست نمیشه، ویویی که باید بخوره رو کمتر میخوره، کلا همه این چیزا. این موضوع داشت میرفت جلو و من دیدم کم کم مثل این که بقیه بچه‌ها هم داره آوازه این میاد که اونا هم دارن این ولی ترافیک میخورن و اینا، و گفتم که اوه این قراره هم کل کامیونیتی یوتیوب فارسی در بر بگیره. گذشت من دیگه واقعا هیچ امیدی نداشتم، یعنی انقدر یه بار دیگه حالم خراب بود، کیت گفت هلو کیت گفت بذار من یه بار با یوتیوب چت کنم و چت کرد باشون و دید نه اینا واقعا رباتن، میگفت هرچی من میگم اینا گوش نمیدن و میگن شما مثلا ترافیکتون. اینو ببینیدش، اینو نگاش کنید، این هنوز نینیه. قربونت برم. آره خلاصه کیت هم نتونست از پس اینو بر بیاد، باشون حرف زد. چند وقت پیش نشسته بودم، یعنی یه ماه پیش، یهو دیدم که یکی از بچهای کانتنت کریتور، مهران ام کی که احتمالاً میشناسید، بهم مسیج داد، گفتش که آریا من این مشکل برام پیش اومده و تونستم حلش بکنم. و گفتم که یعنی چی تونستی حلش بکنی؟ یعنی باشون چیکار کردی؟ گفتش که من یه خانومی رو پیدا کردم، این خانوم میتونه مشکل شما رو حل کنه. و من فکر کردم که مثلا منظورش اینه که یه شخصی رو توی یوتیوب پیدا کرده که میتونه مشکل ما رو حل کنه. تو بیا برو. گفت نه یه خانومیه تو کار از این چنل ها و پیجای ترفندای یوتیوب و کلن چه کار کنیم چه کار نکنیم، پیشرفت کنیم پیشرفت نکنیم و اینا رو داره. و این خانوم کار من درست کرد و گفت یه ترای بکن. و منم خب پیج خانومه رو دیدم و دیدم که خب ایشون که کارمند یوتیوب نیست، بعد یه پیجی هم داره که خیلی فالوور نداره، فکر کنم 100 تا 200 تا اینا، چه شکلی مثلا میتونه همچین شهر. من نتونستم کارمو
انجام بدم. این همه مثلا سال تو یوتیوب هم و این همه مثلا با اینا حرف زدم نشد. چجوریه که مثلا همچین چیزی ممکنه؟ و خب گفتم حالا مهران که نمیاد مثلا به من دروغ بگه یا بخواد مثلا چیز بکنه، آبرو خودش رو پیش من ببره. گفتم بذار ترای کنیم. به این خانوم دسترسی دادم که بتونه از طریق کانال من با یوتیوب صحبت کنه و مهرانم به من توضیح داد که مدرک نشون داد، گفت ببین اینجوری این درآمد من اینجوریه، ایمیلای این که این خانوم داده، این همه کارا که از صحبتایی که کرده و اینا، طریق کارش اینجوریه و اینا. گفتم اوکی دیگه شانس آخر منه، دیگه واقعا شانس آخر منه. و من با این خانم حرف زدم، گفتش که من شروع میکنم حرف زدن از طریق چنل شما، ایمیل زدن، حرف زدن، من بلدم چجوری با اینا تا کنم، با اینا حرف بزنم و این موضوع رو بفرستم تو تیم داخلیشون تا پیگیری بکنن و اینا و ما این مشکل برای شما حل میکنم. گفتم اوکی. آقا گذشت یا این خانومه به من مسیج داد خبر خوب، شما کانالتون درست شد. اینم ایمیلا رو خوندم، زده بودن بله متاسفیم شما کانالتون از این درسته، ایرادی نره، اشکال نره. و من اینجوری بودم که what the fuck، مگه میشه همچین چیزی؟ یعنی واقعا درست شد. too good to be true، یعنی خیلی خوبه که مثلا انقدر چیز خوبی آدم باورش نمیشه واقعیت داشته باشه و واقعا باورم نمیشد. و وقتی که دیدم در اومدم درست واریز شده همین چند روز پیش، اصلا خوشگم زد، واقعا خوشگم زد. یعنی بعد این همه مدت سختی و روحیه خراب شدن روحیه و همه اینا بالاخره درست شد. باورم نمیشه این خانم تونست کار منو انجام بده. تنها خواسته ای هم که داشت از من این بود که وقتی که کارم من برات اقدام میکنم، هر وقت کانال درست شد مطمئن شدی درسته، فقط منو پیجامو بذار بقیه بتونن منو پیدا بکنن یه کاری داشتن در مورد یوتیوب. و خیلی خانم با شخصیت و آروم و مثلا خیلی واقعا من خیلی عجیب بود برام. اسم این خانم نازنینه، توی دیسکریپشنش نوشته نازنین هستم، متخصص یوتیوب، برای نقد درآمد کانال خود پیام دهید، روی لینک بزنید کانال یوتیوب من رو دنبال کنید، آپدیت ها و قوانین یوتیوب و نکات رشد کانال. اینستاگرامش هم همینجا نوشته میشه nazanin.ytexpert و کانال یوتیوبش هم توی دیسکریپشن هست و میتونید برید. بچه‌ها واقعا باورم نمیشه که شد و ازتون میخوام که نازنین خانم رو فالوش بکنید، حمایت کنید ازش و خیلی چه نکات کاربردی میذاره برای یوتیوب و این چیزا و انرژی بهش بدید، چون که واقعا بزرگترین مشکل زندگی من در حال حاضر رو رفع کرد و واقعا باورم نمیشه. یعنی اصلا وقتی به کیت گفتم درست شده در اومدم، How did you feel when I told you that my income finally fixed? It was too good to be true, to be Exactly, I honest. told Yeah. this. Yeah. Because we tried everything. Like I think you talk with the support so many times. I Yeah. talk with the support. We even never had the chance to connect with like a real person. It was always like a robot, AI. But yeah. So why? And we check all the YouTube, all the like tricks and Yeah. how to fix it. Nothing helped, and like suddenly an angel is coming down, And this woman fixed and everything. the woman, and then she's an angel, and she's coming and doing something. Exactly, it was unbelievable. Like وقتی بهش گفتم درآمدم فیکس شده, when I told you that my income is fixed, we both were like, huh? What? Yeah. And thank you so much for being kind with me in this awful YouTube year. And you were the reason that I was trying more for YouTube, and you were also telling me that don't never give up, it's gonna be fixed. Thank you so much. مرسی مرسی عزیزم. واقعا خیلی هوای روحیه من داشت و همش میگفتش خیلی هوای من داشت، خیلی روحیه‌مو ساپورت کرد و گفتش که خیلی از مردم اصلا تو رو دوست دارن، باید تلاش کنی درست میشه، این مشکلیه که حل میشه. خلاصه این موضوع حل شد فاینالی. وقتی که حل شد من گفتم اوکی الان وقتشه که یه تکونی به خودم بدم. اتاقمو درست کردم که ولاگش میاد، همه این چیزا رو درست کردم و گفتم این شروع دوباره است، یه شروع جدیده. We fixed the room, we changed the room entirely, totally. How do you like the room? It's so nice. Like finally I have a space to sit. And Hazel is coming. Hazel is coming. It's really so nice. And I had a haircut, so I think I look much better, to be He honest. came back from the hairdresser and like 5 times in a row. How do you rate me? How do you rate me? How's my haircut? Do you like my haircut? Yes. So much good better. Yeah. I wanted to have Bradley Cooper's hairstyle. It went wrong in a lot of ways. Bradley Cooper on budget.
No عزیزم من. عزیزم What do you mean Bradley Cooper on budget برادلی کوپر مناطق معروف. مرسی دوستتون دارم خیلی زیاد. Love you so much واقعا. و اینکه منتظر ولاگای جدید باشید. یه روم تور داریم و دوباره ولاگای حسابی داریم. کانال گیمینگ رو حتما سابسکرایب بکنید، اونجا کلی ویدیو داریم هر روز. Thank you so much. Back on track. دوستتون دارم خیلی زیاد و تا ویدیوهای بعدی میبینم تو فعلا. Peace out.